سلام بچه‌های شیرین، درس نوبتیمان را از روی کتاب الفبا آغاز می‌نماییم. بیایید حرف‌های گذشته‌مان را تکرار نماییم. او او ای آ او که م ش س ل ر خ ز ن و. امروز ما با شما حرفی د را میگذاریم. این حرفی د است. دی کلان، دی خورد. حرفی د در زبان تاجیکی حرفی همصدا است. حرفی د در اول، مابین و آخری کلمه ها آمده می تواند. کلمه های زیرین با حرف د سر می شوند. دریا، درخت، دیگ، دهه، دسترخوان و دیگر کلمه ها. بر رسم زیرین نظر می اندازیم. زیر این رسم ما خانچه ها می بینیم. باید در همین خانچه ها کلمه ای را که در رسم می بینیم جای کنیم. با فکر شما کدام کلمه را جای کرده می شود؟ دن، دان. کلمه دندان دو هجا دارد. دن، دان، دو هجا. بر رسم زیرین نظر می نماییم. در این رسم ما کدو را می بینیم. کدو دو هجا دارد. این کلمه دارای حرفی د است که آن در هجای دوم جایگیر است. کدو. با کلمه دیگر می گذاریم. با این رسم نظر می نماییم. در این رسم ما دایره را می بینیم. در کلمه دایره نیز حرف د در اول کلمه آمده است. اینجا ما رسمی داروخانه را می بینیم. در کلمه داروخانه حرف د در اول کلمه آمده است. داروخانه، داروخانه. این کلمه 4 هجا دارد. اکنون بیایید ما خود این حرف را در تخته صنفمان می نویسیم. دی کلان. شما می توانید که خود در دفترهای خودتان این حرف را نوشته گیرید. دی خورد. دی خورد چونین می نویسیم. اکنون بیایید این کلمه ها رو می خونیم. آمد، آمد، آمد. دن، دن، دان، دندان. کدو، کدو. دعا، دا، رعا، را، دارا. دارش، دادرش. شاد، شادمان، شادمان، شادمان. این نام است. اکنون بیایید میخونیم با دوامی متن رو. دعا، دا، رعا، را، دارا. دارا نام است. نام پسر است. دعا، دا، را. دعا، دا، رعا، را، دارا. آمد، آمد. جمله رو با پرگی میخونیم. دارا آمد. دا
دا دو دا رش دو درش نی نیز اومد اومد دو درش نیز اومد نه او نو می نومی دو دا رش دو درش شد مون نومی دو درش شد مون. کلمه دندان رو می نویسیم د ا دن د او ن دون. کلمه دیگر رو می نویسیم د ای ل دیل لو رو دیلارو. ما کلمه دیلارو رو نویسیم. اکنون خوندن رو دوام میدیم. را شید شید رشید دو رو دو رو نیز اوور دند اووردند او مد اومد را شید شید رشید و دو رو رشید و دورو. را شید شید رشید اومد رشید اومد دو رو نیز اومد دورو نیز اومد رشید و دورو اووردند. یعنی که از این متن ما فهمیدیم که رشید و دورو چی آوردند؟ دورو آوردند. در این رسم ما میبینیم که رشید و دورو است. این رشید است، این دورو است. بچه ها دورو رو از کجا آوردند؟ از داروخانه. داروخانه نیست با حرف د سر می شود. کلمه های زیرین رو می خونیم. دیلو رو دیلارو
دو دندو نش نش دندونش از خ رد خورد درد درد موند موند دو دو رو دورو اکنون ما این متن رو میخونیم. دیلو دیلو رو دیلو رو این دو دو رو دورو. جمله رو با پورگی میخونیم. دیلو رو این دورو دورویی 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 دن دن دون دون دندون دورویی دندون دیلو رو دیلو رو دورو خورد خورد دیلارو دورو خورد دن دونش دونش از درد موند دندونش از درد موند. بار دیگر این حرف رو تلفظ میکنیم. د. در همین جا بچه های شیرین درس امروزه ما به پایان رسید. شاد باشید.